خداوند دو تا حجت فرستاده بر انسان‌ها. این رو امام هفتم شیعه میگه. امام هفتم شیعه امام کاظم یه حدیثی داره، حدیث خیلی بلندیه، خطاب یکی از شاگردان ممتاز، یکی از شاگردان معروفش به نام هشام. این حدیث چندین صفحه‌ای در مورد عقل با خطاب‌های یا هشام ای هشام حضرت در مورد عقل توضیح میده. این تیکه بخشی از اون حدیث بلنده که خداوند دو حجت بر انسان‌ها دارد، یه حجت ظاهری و یک حجت پنهان و باطنی. حجت ظاهریش همین رسولان و انبیاء و حجت باطنی امور هست، خردها هست. حدیث معروف جنود عقل و جهل از امام صادق، امام ششم شیعه امام صادق علیه السلام، یه حدیث خیلی زیبایی داره، می‌فرماید که تمام رذائل اخلاقی، بدیهای اخلاقی از سپاهیان جهلن و همه خوبی‌ها و فضائل اخلاقی از سپاهیان عقلن. یعنی ما دو تا فرمانده بزرگ داریم، یکی عقل یکی جهل. عقل یک سری سربازان و سپاهیانی داره، جهل هم یک سری سربازان و سپاهیانی داره و همه خوبی‌ها و فضائل، فضیلت‌ها جز سپاهیان و ارتشیان فرمانده عقلن. یعنی چی؟ یعنی عقل به اونها امر میکنه، یعنی عقل فرمانده اونهاست. اگه عقل فرمانده اونهاست یعنی عقل اونها رو درک میکنه، نه تنها درک میکنه، انسان رو به اونها دعوت میکنه. برای حسن قبح عقلی هست. نکته آخر قبل از استراحت اینه که دو تا اسلاید دیگر رو نمایش میدیم. حسن قبح عقلی دو قرائت حد اکثری و حد اقلی دارد. Intellectuality of goodness and badness have two interpretations, minimum interpretation درستی و نادرستی برخی افعال و دلیل آنها را می‌فهمیم. این مهمه، دقت کنن دوستان. حد اقلی بودن حسن قبح عقلی یعنی اینکه عقل درستی و نادرستی برخی از افعال some of them, some of the acts and behaviors, not all of them. But the maximum interpretation of intellectuality of badness and goodness, it means that intellect will understand, will know the goodness and badness of all acts and behaviors of human behaviors. و دلیلش هم چیه؟ And what is the reason of that? بین عدلیه اینجا اختلاف پیش اومد. معتزله قائل به حسن قبح حد اکثری بودن و شیعه قائل به حسن قبح عقلی حد اقلی. یعنی شیعه امامیه با این که معتقدن عقل حسن قبح رو میفهمد، اما معتقدن برخی از موردها و کیسها هست، برخی از مصادیق هست که اونجا به صورت تعبدی و به صورت توقیفی فقط از وحی باید استفاده بشه. عقل مصادیق بزرگ، شاهراه‌ها و اتوبان‌ها رو میفهمه، جاده‌های فرعی رو، سعادت رو. عقل اتوبان‌ها و بزرگراه‌ها رو بلده، جاده‌های شوسه و فرعی رو خودش نمی‌فهمه. این شیعه و معتزله بود. با اینکه هر دوشون قائل بودن به عقلی بودن حسن قبح. این نکته مهمیه. و نکته آخر این که این اسلاید آخر از نگاه شیعه، از نگاه تفکر شیعی، دائره احکام جزئی که عقل به تنهایی آنها را کشف نمی‌کند، اون احکام، اون جاده‌های فرعی، اون احکام جزئی که عقل خودش به تنهایی نمیتونه اونها رو کشف کنه، در حوزه احکام فقهی بیشتر از حوزه احکام اخلاقی است. یعنی اون چیزایی رو که عقل مستقلاً درک میکنه در اخلاق خیلی بیشتر است از فقه. It means that whatever intellect understands individually in ethics is much more than what intellect discovers in jurisprudence. So in ethics we have more independence from revelation in ethics rather than jurisprudence. Because in jurisprudence we have praying issues, but in ethics we don't have praying issues. I apologize for
10 minutes more session. Assalamu alaikum. بسم الله الرحمن In the الرحیم. name of God, compassionate, the merciful. محور سوم رو در خدمت دوستان عزیزم We have هستم. the third امیدوارم axis to talk تا اینجای about. بحث مفید بوده باشه و خسته نشده باشید. I hope that you're not tired. در محور سوم میخوایم third, به بحث خیلی We want to talk about the most معاصر important در فلسفه اخلاق بپردازیم. issue in فیلسوفان the contemporary philosophy of ethics. Philosophers of ethics معمولاً usually بین دو گرایش رئالیسم و two trends of الان realism and تقسیم میشه. unrealism are divided. They're divided between these two main معمولاً branches. Usually, بیشتر سکولارها most به of خصوص secular ملحدین and specifically بیشتر ملحدین atheists و and طیف وسیعی از سکولارها the vast اینها majority of قائل به seculars, they believe آنرئالیسم اخلاقی هستند. unrealism of ethics. در مقابل And معمولاً پیروان on the other ادیان side, و بخشی از followers of فیلسوفان religion and a part of اخلاق and ethical حتی philosophers, سکولار معتقد به secular ethical philosophers, مورال ریالیسم they هستند. believe in moral realism, some of them, and ما believers, فکر میکنیم که We think بر that اساس یک based on ابتکار ویژه an innovation, a specific حکمای innovation مسلمان، یک from ابتکار خاص در Islamic فلسفه scholars اسلامی، in Islamic philosophy. میشه از این گردنه We can- و پیچ سخت بحث ناواقع گرایی اخلاقی عبور We کرد. can pass this very hard در issue حالی که of به نظرمون unrealism, اگر moral این realism. نکته رو ما مطرح نکنیم If we do not و talk about از this این issue ابتکار فلسفی استفاده and نکنیم، you do not use this واقع philosophical گرایی innovation, اخلاقی moral اثباتش سخت realism میشه. is hard to prove سخت میشه و کار دشواری میشه. and it's a hard thing to do. و Proof, مهم you know. اینه که The important part is چرا پیچ تند بحث ما اینجاست؟ به خاطر why اینکه ناواقع گرایی why اخلاقی it is سر از hard to نسبی pass گرایی to- اخلاقی در میاره. to prove ناواقع گرایی moral اخلاقی unrealism, because سر moral از realism نسبی گرایی is اخلاقی در rooted میاره in و نسبی گرایی ethical اخلاقی relativism. تقریبا And مساوی است با ethical relativism is اضمحلال اخلاق. نابودی rather equal یعنی چه to کسی بگه اخلاق نسبیه، ethics annihilation and بگه destruction. اخلاق مهم نیست، So ولش کن these two اخلاق. statements اینا that خیلی با هم فرق ethics ندارن. are not important or تقریباً با هم ethics یک. are relativistic are بنابراین almost the same. پایه So the basic for من برای دو تا دوستمونم که جدید اومدن I explain دوباره again یه تیکه رو for مختصر our two میگم. new friends again who have just arrived. I'll explain again from top. خب دوستانی که Okay. تشریف آوردید جدید You اینو new friends who have just گفتم come. که I was just talking این about بحث به this, خاطر این مهمه and this is important که issue ناواقع because گرایی اخلاقی moral unrealism is ختم میشه، منتهی میشه به نسبی گرایی has an end to و نسبی relativism, گرایی در اخلاق and relativism in تقریبا ethics مساوی است با is نابودی equally اخلاق. to destruction of ethics. بنابراین این پایه Therefore, فلسفی this philosophical و تحلیلی basis بحث and analytical اخلاقی basis برای ما خیلی مهمه، is very important for us. سرنوشت سازه. and it's very decisive توجه for us. فرمودید؟ پس من خواهش میکنم So, هرچند please, بحث مقداری به لحاظ فلسفی شاید یه ذره پیچیده باشه ولی با Please pay دقت attention because با هم this پیش بریم، might be چون بحث a مهمه. sophisticated discussion. فرا اخلاق، من اسلاید دوم Meta-ethics. محور 3 رو میگم الان. فرا اخلاق شاخه‌ای Metaethics از is a مطالعات branch of فلسفی در philosophical اخلاق studies است in ethics and morality, که صحت و which- صدق مفاهیم و گزاره‌های اخلاقی which را aims to deal با with دغدغه‌های correctness and معرفت truth of شناختی moral concepts and و به propositions طور انتقادی مورد بحث قرار می‌دهد. critically and with به همین epistemological دلیل گاهی آن را اخلاق concerns for انتقادی this نیز reason. می‌نامند. Sometimes they call it critical ethics. فلسفه اخلاق دو تا The بخش philosophy مهم of morality and ethics has two Meta-ethics major و branches: normative ethics. meta-ethics and normative ethics. این بحث ما در متااتیکس هست، This در فرا discussion is اخلاق. in meta-ethics. و همونطوری که توضیح دادم As I said before, بحث ها در explained, فلسفه اخلاق discourses in philosophy and متمرکز ethics بر is concentrated اینکه on مفاهیم و concepts قضایای and اخلاقی axioms on morality, در چه شرایطی صادقند، how they can, in what conditions they are true and in what conditions they do not این hold true. مفاهیم آیا Are these concepts
معانیشون معانی حقیقیه، یعنی از امور واقعی دارن این مفاهیم گزارش میکنن، یا این مفاهیم معانیشون معانی حقیقی نیست. Or are these concepts unreal and do not have any اسلاید سوم، پرسش های معرفت شناختی در فرا اخلاق. پرسش های معرفت شناختی در فرا اخلاق رو بگیم. These are the questions in epistemological questions in metaphysics. تو اسلاید بعدی من توضیح خواهم داد که دسته بعدی پرسش های هستی شناختی هست. There are other questions فرا اخلاق یک دسته پرسش های معرفت شناختی داریم، یک دسته پرسش های هستی شناختی. حالا تو اسلاید سوم پرسش های معرفت شناختی در فرا اخلاق اینا هستند. آیا مفاهیم اخلاقی که در گزاره های ارزشی به کار می روند معرفت بخشند یا نه؟ و به تبع این مفاهیم آیا گزاره های اخلاقی خبری هستند یا انشایی؟ این دو تا سوال مهمترین سوال‌های اپیستمولوژیک هستند در فرا اخلاق. مفاهیمی که به کار میرند در این قضایای اخلاقی میگیم مثلا میگیم زنای با محارم بد است. مثلا میگیم کشتن اسرا در جنگ کار نادرست است. این نادرست، این بد. این مفاهیم آیا دارن از واقعیت عینی خارجی صحبت میکنن همچنان که ساینس علوم دارن از واقعیت های خارجی صحبت میکنن؟ ببینید هنر مثلا تابلو، مثلا در سبک کوبیزم یا اکسپرسیونیزم، سبک‌های پست مدرن، فرد میاد یه تابلوی رو میکشه. ممکنه اصلا نخواد هیچ منظره‌ای رو مثلا کوه اورست رو نقاشی کنه، نمیخواد آبشار نیاگارا رو نقاشی کنه، to paint a real object like an Everest mountain or Niagara Fall or Kilimanjaro mountain. They just have a mental image which he wants to bring to reality. A lot of times art is just a fake, it's just a creation, it's just a predicative. نمیتونیم ادعا بکنیم که این در عالم خارج داره واقعیت ها رو مورد اشاره قرار میده، داره واقعیت ها رو مطرح میکنه، در حالی که در علم شیمی، در علم فیزیک، در علم زیست شناسی ما تک تک گزاره هامون داره یک پدیده خارجی رو توصیف میکنه، یک واقعیت عینی رو توصیف میکنه. سوال اینه که آیا وقتی ما میگیم کشتن اسرای جنگی کار نادرستی است، عمل زشت و بدی است، این نادرستی یا این بدی، این مفهوم آیا داره به یک امر واقعی اشاره میکنه، داره ارجاع میکنه امر واقعی، همچنان که گزاره های علوم این کارو میکنن، just like the sciences or no صرف اظهار عقیده خاص گوینده رو it's just a expression of opinion of the one who's telling it. For example, the teller just have an opinion for himself. Which is it, the reality or the opinion? این مفاهیم آیا دارن از واقعیت ها سخن میگن یا نه از یه امور انفسی، از یه امور سابجکتیو؟ Are they really talking about realities or just talking about some subjective حسب اینکه اینها سابجکتیون، not real. اون قضایا و گزاره های تشکیل شده از این مفاهیم هم اینها خبری نیستن، جنبه خبری ندارن. یعنی چی خبری نیستن؟ یعنی اینکه واقعیت جهان خارج رو برای ما بازگو نمی‌کنه. They're not retelling the reality of the external world. But these clauses are just predicative. یعنی چیزایی که من در همون حال به صورت سابجکتیو من اظهار می‌کنم
به من دقیقاً وابسته there's است. something وابسته به خود من. مثل اینکه exactly. من این قهوه رو میخورم و میگم چه قهوه خوش‌طعمی. این قهوه خوش‌طعم است. این جمله این قهوه خوش‌طعم است. That this coffee is tasteful. نظر کاملا سابجکتیوه. This is a subjective opinion. ممکنه جناب عالی یا you may جناب آقای possibly عسقری Mr. Askari possibly might drink this عجب قهوه and he might say what a bad tasting coffee. This coffee خیلی بی‌کیفیت است. This coffee is has a very low quality. This is not a آیا این قهوه خوشمزه است یا این قهوه بی‌کیفیت است؟ The clause this coffee is tasteful or the clause this coffee has no taste. جایگاهشون Are these و clauses کارکردشون فانکشنشون their function شأن و فانکشن یک گزاره and their status are their function and status as a scientific clause? No, they're just پسندم اینجوریه. Just a taste. This is just a matter of taste. من میگم I taste this good and you taste this not good. این قندون رو نشون میدم عجب ظرف شیکی. I'll just show this چقدر تولید کننده این بی سلیقه بوده، چقدر این رو بد درست کرده. این کاملا جنبه سوبژکتیو It's very subjective. و از اون چیزی که حکایت میکنه امیال، علایق، تمایلات و خواسته های منه. من قهوه تلخ دوست دارم، میگم به به شما I like dark coffee and you might like sweet coffee. You don't like it, I like it, I like it. It's just subjective. پس اگر اینها انشایی باشند گزارهای اخلاقی پایگاه واقعی ندارند. وقتی پایگاه واقعی نداشته باشند اتفاقات بدی میفته که اشاره کردم. ما سر از نسبی گرایی در میاریم. خب پس روی اسلاید جلو میریم. اسلاید 4. حالا پرسش های هستی شناختی چی هست؟ Ontological questions in mathematics. These questions these are about the same issue, but they are in the level of the reality itself, not in the level of my understanding. This issue that پرسش‌های هستی شناختی این مسئله که آیا اصطلاحات خوب و بد، درست و نادرست، باید و نباید که از مفاهیم اخلاقی حکایت می‌کنند در عالم خارج محکی عینی و مستقل از اذهان آدمیان دارند یا خیر، و اگر وجودی عینی و خارجی و مستقل دارند وجودشان از چه صنفی است؟ اینها مهمترین بخش مباحث هستی شناختی در حوزه فرا اخلاق محسوب می‌گردند. این یه فرق ظریف، یه فرق نادر و ظریفی داره. اون بالاتر در مقام فهم منه، این طرف در مقام اینه که این سنخ انتولوژیکال، این سنخ وجودی، این جنس وجودی این چیه؟ با هم یه فرق ظریفی دارن. فیلسوفان اخلاق در دو حوزه مختلف، اونجا اپیستمولوژیکال بحث میکنن، اپیستمولوژیکال، و اینجا انتولوژیکال بحث میکنن. پس ما داریم توضیح میدیم که فلسفه اخلاق یک چالش سنگین و خیلی سرنوشت ساز در مباحثات و گفتمان امروز داره و اون این بحثه واقع گرایی یا ناواقع. حالا واقع گرایی رو تعریف میکنه. تعریف واقع گرایی اخلاقی. واقع گرایی اخلاقی یعنی اعتقاد به وجود عینی و خارجی داشتن ارزش‌های اخلاقی و به تبع آن وجود مفاهیمی واقع نما همچون خوب و بد، درست و نادرست، باید و نباید و وظیفه. این هفت اصطلاح اخلاقی هم میگن شناسه یا شاخص یک گزاره اخلاقی اینه که حتما از این هفت واژه An ethical clause will definitely have one of these 7 words and terms. از این هفت واژه استفاده شده باشه و الا اگه از این هفت واژه
if these 7 words are not there in a clause, that clause will not be called ethical clause. واقع گرایی اخلاقی یعنی اعتقاد به وجود عینی و خارجی داشتن ارزش‌های اخلاقی و به تبع آن وجود مفاهیم واقع نما مثل این 7 که نقش حکایتگری از آن ارزش‌های واقعی را به عهده دارد. اینا میخوان برای ما حکایت کنن، خبر بدن از اون ارزش‌های ابجکتیو خارجی. Informative of those external values. پاورپوینت بله ادعاهای واقع گرایان اخلاقی. حالا ادعاهای واقع اخلاقی چند تا 4 تاست. These are 4 claims here. یعنی واقع گرایان 4 چیز رو ادعا میکنن. پاورپوینت 7 حقایق اخلاقی در عالم وجود دارند و به تبع آن حقایق مفاهیم خوب و بد و درست و نادرست و فضیلت و فضیلت که حقایق غیر اخلاقی تحلیل ناپذیرند نیز وجود دارند. ادعای دوم این حقایق از آگاهی ما این حقایق از آگاهی ما حالتی که در آن می‌اندیشیم و از باورها و گرایش‌ها و از احساسات و امیال ما مستقلند. این پدیده ها سوبژکتیوان همه جنبه انفسی دارن. امیال میل‌های ما inclined towards self, our wishes, like our emotions, our tendencies, باورها و اعتقادات ما گرایش‌های ما our tendencies و بالاخره and finally ایده‌های ما our ideas. They're all subjective. واقع گرایان در این باورند که believe that حقایق اخلاقی ethical truths are independent of subjective matters. They're not related to us. یعنی جنبه انفسی ندارن، جنبه آفاقی دارن، جنبه عینی و بیرونی دارن. They have an external aspect. اسلاید هشتم بعدی. حالا میخوایم 3 و 4 ادعای سوم و چهارم اگر گزاره‌ای بیانگر حقایق یا اوصاف اخلاقی باشد حتما گزاره‌ای با قابلیت صدق و کذب has the capacity to be true or false. اگر گزاره‌ای بیانگر حقایق یا اوصاف اخلاقی باشد حتما گزاره‌ای با قابلیت صدق و کذب. The proposition has the capacity to be true or false. If right now I say, عجب درخت زیبایی. Wow, good, very nice tree. کسی میتونه بگه که Can anyone say علیزاده من دروغ گفتم. Lied. یکی بگه به به چه Once someone says مثلا wow. چه سیب خوشبویی. Wow, what a beautiful, what a good smelling apple, what a odorful. دروغ میگه. What a scentful. And you would say he's lying. I can't say I'm lying because انشاء نفس منه. Because it's a imperative from myself. من دارم ابراز میکنم تمایل I'm expressing my own wish, my own taste. اگر کسی برگشت if someone comes back and گفتش که tells me تابلوهای پیکاسو خیلی زشته. Picasso paintings are very ugly. یا مثلا فلان مجسمه or the sculpture Da Vinci sculpture زشتیه. is an ugly sculpture. دروغ میگه. Can I say he's lying? نمیتونم بگم دروغ میگه. No, I can't say he's lying. این داره ابراز نظر میکنه. This is just expression of opinion. چرا؟ چون امر سلیقه‌ایه. Why? Because it's a matter of taste. Someone comes back and tells me چلو کباب ایرانی دوست دارم. I like cholo kebab, Irani cholo kebab. من میگم که چلو کباب ایرانی دوست داری تو بیخود میگی. I say you're lying. خب دوست داره دیگه. Okay, you lie. نه، آخه من دوست ندارم. شما میگی تو چرا میگی من دوست دارم؟ من دوست ندارم. I might not like it, but there's no problem. You might like it. He doesn't like it. نه، او دروغ میگه نه شما دروغ میگی.